همراهان گرامی کانال مجله سلامت، سلام. در این ویدیو به علائم کمبود ویتامین ها در بدن و اینکه برای جبران هر کدام از آنها میبایست چه ماده غذایی مصرف کنید خواهیم پرداخت. پس تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. باید گفت که کمبود ویتامین میتواند به صورت خستگی، انرژی کم، تحریک پذیری، درد و سایر علائم خود را نشان دهد. کمبود ویتامین های مختلف در بدن نشانه ها و عوارض خاصی دارند که زنگ خطری برای سلامتی هستند. در این ویدیو از کانال مجله سلامت قصد داریم نشانه ها و عوارض جدی کمبود انواع ویتامین ها را برایتان بگوییم. اما قبل از شروع این ویدیو لازمه که اشاره کنم دوستانی که تازه به کانال مجله سلامت پیوستن میتونن با سابسکرایب کردن کانال و زدن علامت زنگوله از جدیدترین ویدیو به محض انتشار با خبر بشن. ابتدا ویتامین آ. علائم کمبود این ویتامین عبارتند از شب‌کوری، خستگی چشم، پوست و دیگر بافتا، افزایش عفونت‌ها، تنگ شدن و زخم قرنیه، ذرات و تکه‌های کوچک بر روی سفیدی چشم، خشک شدن موها، خارش بدن و شکنندگی ناخن‌ها. برای درمان کمبود این ویتامین معمولاً پزشک دوزهای بالایی از این ویتامین را تجویز می‌کند و بعد از مدتی دوز پایین‌تر آن را. تحت هر شرایطی در صورت بروز چنین علائمی در خود حتما به پزشک مراجعه کنید، چون مقدار دوز بالای آن هم ممکن است سمی باشد و اثر خوبی نداشته باشد. ویتامین آ توصیه شده در طول روز برای زنان 700 میلی گرم و برای مردان 900 میلی گرم است. جگر، هویج، کلم بروکلی، تخم مرغ، شیر، روغن جگر ماهی، انبه، زردآلو، اسفناج و هلو مواد غذایی سرشار از ویتامین آ هستند. اما علائم کمبود ویتامین ب. ویتامین ب مجموعی از ویتامین ها با استفاده های مختلف و علائم متفاوت می باشد که عبارتند از ویتامین B1 یا B2، B3، B5، B6، B12. هر کدام از این ویتامین ها دارای اثرات و خواص متفاوتی هستند. علائم ویتامین B1 شامل خستگی، تحریک پذیری و کمبود آن که ممکن است به شدت برای اعصاب، عضلات قلب و مغز تأثیر بگذارد. علائم کمبود ویتامین B2 شامل زخم‌های گوشه دهان، خال‌ها و لکه‌های گوشته روی سر هستند. علائم کمبود ویتامین B3 شامل اختلال روانی و زوال عقل، پوسته شدن و ضعف عضلانی و اسهال. علائم کمبود ویتامین B5 شامل تشنج، کسورات مقعدی، قرمز شدن زبان، شکاف و ترک در داخل دهان و احساس سوزن شدن در دست‌ها و پاهاست. درباره علائم کمبود ویتامین B6 و B12 هم باید گفت که خستگی، کمخونی، ضعف، رنگ پریدگی، تنگی نفس، سرگیجه، احساس درد در دست‌ها و پاها، ضعف عضلانی، از دست دادن سرعت عکس‌العمل و سردرگمی و همچنین کاهش وزن و افسردگی هستند. مواد غذایی شامل این ویتامین ها بسیار زیاد و گیج کننده هستند و حفظ کردن و انجام رژیم غذایی تحت آنها برای شما سخت خواهد بود. برای درمان کمبود این ویتامین بهترین و ساده ترین کار این است که مکمل های ویتامین B مصرف کنید که حاوی تمام اجزای ضروری ویتامین B است. درباره ویتامین C باید گفت که این ویتامین به صورت محلول است و اضافه آن به صورت ادرار دفع می شود و مقدار لازم آن توسط بدن جذب می شود. ویتامین C باعث تقویت سیستم ایمنی بدن می شود و به بهبود زخم‌ها، استخوان‌ها و دندان‌ها کمک می کند. خونریزی لثه‌ها، مقاومت در برابر کاهش عفونت، خشکی و ریزش مو، خونریزی بینی، خشکی پوست، درد مفاصل و ضعف مینای دندان از علائم کمبود این ویتامین هستند. کرم بروکلی، پرتقال، طالبی، گل کلم، کیوی، سبزیجات، انبه، پاپایا، فلفل سبز و قرمز، آناناس، سیب زمینی، توت فرنگی، گوجه و هندوانه از منابع غذایی سرشار از ویتامین C هستند. درباره ویتامین D باید بگوییم که کمبود این ویتامین معمولاً به مشکلات متعددی مانند بیماری قلبی، افسردگی و حتی سرطان هم مرتبط است. به طور کلی افسردگی و اضطراب، تراکم ضعیف استخوانی یا شکستگی، خستگی و ضعف زیاد، گرفتگی عضلات، درد کمر و زانو،
مسائل مربوط به قند خون، سیستم ایمنی ضعیف، سطح پایین کلسیم در خون، افزایش ناگهانی وزن، خستگی و کاهش استقامت، اسپاس در عضلات دست و پا از علائم کمبود ویتامین دی هستند. اما بیشتر از همه اینها، افسردگی یک علائم مداوم و ثابت شده کمبود ویتامین دی هم در کودکان و هم در بزرگسالان است. نور خورشید، ماهی‌های چرب، شیر غنی شده با ویتامین دی، غلات صبحانه، ماست و آب پرتقال، ماهی تن و ماهی آزاد، روغن جگر ماهی و جگر گاو از منابع غذایی سرشار از ویتامین دی هستند. اما علائم و نشانه‌های کمبود ویتامین ای و منابع غذایی آن، ضعف ماهیچه‌ها، مشکلات در هماهنگی تعادل و راه رفتن، خستگی و سوزن شدن دست و پا، ضعیف شدن دید و بینایی و مشکلات مربوط به سیستم ایمنی بدن از علائم و نشانه‌های کمبود ویتامین ای هستند. تخم و روغن آفتابگردان، انواع آجیل‌ها، اسفناج، کلم بروکلی، برگ شلغم، گوجه فرنگی، کره بادام زمینی، فلفل دلمه و غلات صبحانه از منابع غذایی شامل ویتامین ای هستند. اما علائم کمبود ویتامین کا که شامل به راحتی کبود شدن، آسیب‌پذیر شدن لثه، خونریزی بیش از حد هر زخم، دوره‌های سنگین قاعدگی، خونریزی دستگاه گوارش و مشاهده خون در ادرار یا مدفوع هستند. سبزیجات با برگ سبز بهترین منبع ویتامین هستند. همچنین سبزیجاتی از جمله شلغم، خردل، برگ چغندر هم جزو منابع اصلی این ویتامین به حساب می‌آید. منابع حیوانی این ویتامین هم شامل محصولات لبنی پرچرب گاوی که از علف تغذیه شده باشند، همچنین جگر و زرده تخم مرغ میباشد. خب دوستان عزیز، امیدواریم که این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. از اینکه تا این لحظه ما رو همراهی کردید از شما سپاسگزاریم. برای اینکه ما رو حمایت کنید، ویدیوهای ما رو لایک کنید و برای ما کامنت بذارید. و اگر عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید. تا یک برنامه دیگر، خدا نگهدار.